فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بیننده بعدی گفتن که درباره راه بلد بودن و اینکه شخصی راه بلد هست و در مقابل این کار این مسافر رو به جای دیگه انتقال میده و راهنمایی میکنه، پول میگیرد، آیا این پول حلال است یا حرام؟ پولی که در حد متعادل باشد، یعنی در حد عرف باشد، اشکالی ندارد که کسی یک فردی را راهنمایی می کند، آدرسی را مثلا بهش می دهد، یا اینکه موقعیت سفر را برایش فراهم می کند و مقدمات سفر را فراهم می کند، یا اینکه به هر صورت یک نوع مشاوره رو می دهد. هر نوع مشاوره یک نوع از خدمات هست و در مقابل هر خدماتی که به دیگران انسان تقدیم می کند از نظر شرعی جایز هست که مقداری پول یا همون حق و زحمه خودش را بگیرد. اما عرض کردم این باید در حد متعارف باشد. معمولا کسانی که دچار این شغل رو دارن بی انصافی میکنند و کرایه چندین برابر میگیرند، یا در مقابل افرادی رو که میبرند یا اینکه به مقصد نمیرسانند اما پول خودشون رو کامل میگیرند. اینا تمام خیانت در این زمینه هست. اما پولی که در حد متعادل باشد و در حد عرف باشد و حد دو طرف راضی باشند اشکال نداره. میتوانند که در مقابل اینکه راهنمایی بکنند، آدرس بدن، مشاوره بدن، یا که جایی رو معرفی بکنند، اشکال نداره که پولی رو هم دریافت بکنند.